بسیار عالی بسیار عالی. خب اشتب به اصطلاح در ذهن اکثریت بیننده و کسایی که ویدیو رو میگیرن دیگه سوال خلق میشه چطور مثلا دیتر منطقه کوهستانی جاغوری دیتر جای جاغوری یک چنین ساختمانی هستن یک چنین باغچه هستن دیگه هدف اصلی شما ذهنیت اصلی شما چی بود که این رقم یک ساختمان جور کن در ساحه و این رقم یک سیستم آبیاری نوینی به اینجا راندازی کن جور کنید؟ تشکر صاحب با این گرچه تفسیرهای زیادی داره هدفهای زیادی داره از جمله هدفیم یک مثال بیارم بخی تو از برادرای ما یک نفر از اینجا کوچ میخواست بره بله طرف استرالیا ما گفتیم ما برادر کوچ نکو ما امینجا باش امینجا کار کو در خاک خود خدمت کو در منطقه خود خدمت کو گفت نه ما میخوایم بهتر زندگی کنیم آها ما گفتیم ما همینجا میتونیم بهتر زندگی کنیم بله اینمی کار کردیم که تا ما اثبات کنیم که میتونیم ما در اینجا مثل استرالیا زندگی کنیم بله اما فعلا از نظر شخص خود ما یک آدمی که رفته در استرالیا سرمایه دار هم هست ولی به اندازه نظامی که حال ما همینجا درم لذت زندگی راحت نداره لذت نمبره لذت نمبره گذشته از لذت بردنش اینی میتونه راحت زندگی نمیتونه کنه بله باید روی دقیقه کار کنه روی ساعت تقسیم اوقات داشته باشه اینجا نه ما میتونیم خوب راحت زندگی کنیم آزاد زندگی کنیم بهترین زندگی کنیم دمیج میتونن این خلاصش بله خب چرا نگفتی حاج صاحب گپ اینجا بود که حالا اکثریت بیننده اکثریت کسایی که ویدیو رو میگیرن این فکر کنم چندمین ویدیو باشه از این ساحه از این ساختمان از خانه شما تهیه شده ما خواستم یک ویدیو متفاوت باشه چون اکثریت بیننده و کسایی که ویدیو رو میگیرن ایت یک نظراتش در زیر از ویدیوها بودن که در چنین جای به درد نمیخوره و مثلا کوهستانیه و فلان قدر مصرفات چیزا دیگه هدف اصلی شما چی بودن؟ گشن هدف اصلی یک اشاره شد بله بله ولی در اینجا یک مثال میارم یک نفر آمد اینجا زد زانوی خو که افسوس این قدر پیسه که در اینجا مصرف شده گفتم چرا؟ گفت به خاطر اینکه این ساختمان اگر در کابل می بود 3 دونه امیر رقم ساختمان شما میتونست بسازیم بعد اون در کرایه بدیم در ماه 2 لک افغانی کرایه ماره ما ازش سوال کردیم که برادر امیر اگر در کابل ما می ساختیم ماه 2 لک افغانی کرایه ما رفت او پیسه را باز چی میگدیم؟ ما باید بریم یک ساختمان در کابل بسازیم او را در کرایه بدیم خودمون در زیر زمین زندگی کنیم بله بعد پیسه جمع کنیم یک ساختمان دیگر بسازیم که دیگر را زندگی کنیم نمیشی بازم خودمون زیر زمینیم هدف ما این بود که ما همین یک مقدار درآمد کوچکی داشته باشیم اما ما اول در جای خود مصرف کنیم که باور بخشی مردم پیدا شنه که ما میتونیم اما بدرزار خود بسازیم بله دوم راحت‌تر زندگی کنیم بله دقیقاً ما از همون خاطر گفتیم همین پیسه را که ما درآمد داریم از همون درآمد خود آسایش هم خودیم ببینیم نه این دیگرها بله دیگه یک سوال دیگه موشه که یک چقنه توضیح بدین بلده بیننده این شما دمی اولی دمی ساحه دمی باغچه چقدر مصرف کردین در کل خاک دیگر جایش آوردیم در حدود از 3 لک دلار به بالا مصرف شده از 3 لک دلار بله در کل امی باغچه و میخانه باغچه و میخانه در مجموع خود در مجموع 3 لک دلار در حدود داره بسیار چیز کمی بالا یا چیز کمی دقیق حساب ندارم از 3 لک دلار به بالا مصرف شده و این که اینم تذکر بدیم که ما نداریم که این قدر پیسه ما خط بخشه یک خانه یا بخشه مصرف کنیم بله همین که دگیر منده امور اوردم مصرف کردم که دگیر منده امور اوردم مصرف کردم پول بیشتر از این ندارم هر چی دارم اینو مصرف کردم دیگه